استایل جدید حاج رونالدو فقط یه تصویر کم داره. اوی نه، تبلیغایی که یه خورده ملت رو منحرف میکنه خیلی جوابه. سلام بچه‌ها، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به چنل خودتون. من امیر سیاج هستم و امروز اومدیم با کلی توییت سم که تقدیم نگاه زیباتون کنیم. پس بریم سراغ ویدیو. خب ببینیم امروز چه سمهایی داریم. سلام بچه ها، منم اومدم تهران چقدر بزرگ شده، ببینید خیلی خوشگله. ببینید نوشته گلزار به علفزار تبدیل شد. بچه ها ناموسن شبیه گلزار نشده؟ با این هوش مصنوعی جدید هست که قشنگ با هر فیسی رو میتونید تو چهره هر کی جا بدید. واقعا پشما. نوشته اگر یه داور شهرتون حمله کنه اولین کسی که بهش زنگ میزنین کیه؟ نوشته خرچرک. فکر میکنه حالا چون خرچرک مخ اون اجدها رو زده دیگه مخ همه اجدها میتونه بزنه. پشما. خب آقا توی نودگیری خلاقیت به خرج بدید. مثل امروز این دوستمون نوشته اینطوری یه گنجیش که داخل یعنی تازه از تخم در اومده، بعد از داخل تخم در اومده نوشته اینطوری هم میتونم ببینمت. اصلا خلاقیت 100 از 100، واقعا 100 از 100 دیگه. حالا گرفته یا نگرفته رو نمیدونی. فکر کن بری اکستیت ندونی کدومشو میخوام بیارن. آره این برا به اون دسته از امیرهای صدق میکنه که 206 هم دارن، شیشه‌شون هم دودی هست ولی واقعا از ما امیرها بچه‌ها بکشید بیرون، ما هیچی برای از دست دادن نداریم. نوشته این چه وضع تبلیغ آخه، فقط مال پگاه صورتی. حالا من نمیدونم این تبلیغ واقعا گذاشتن یا نه، ولی واقعا این تبلیغایی که یه خورده ملت رو منحرف میکنه خیلی جوابه. حالا نمیدونم پگاه خودمون رو میگه، پگاه اسم دختره. به استایل جدید حاج رونالدو فقط یه تصویر کم داره. واقعا یعنی ببین این تیشرت آبیشو بکنن یه پیرهن، ریشو که داره یه تصویر هم میگیره دستش میشه بچهای بسیج، یعنی کپی همونا میشه. ولی خب اینو من بهتون بگم این فیکه و عکس واقعیش این بره که براتون میذارم ببینید. و رونالدو کلا فکر کنم ریش نمیذاره، ریش پسند نیست، شاید هم ریشاش در نمیاد، ولی خب همینقدر بدون ریش خیلی خوب جذابه. چه ریش بود؟ البته با ریش هم یه ابهت خاصی میگیره ولی خب نمیذاره. حلزون آفریقایی، لعنتی آفریقایی ها همه چیشون بی اندازه گفته است. این اصلا خیلی عجیبه. این فکر کنم از زمان دایناسورها اومده که همه چی گنده بوده، وگرنه حلزون اینقدری مگه ما اصلا داریم؟ وگرنه در حالت عادی حلزون اینقدر، نهایتا اینقدر. خب بریم برای توییت بعد. اصلا با این همه ریسک موافق نیستم. یارو پلانک رفته بعد زیرش کل لوازم این خیلی واقعا ورزش خوبیه و تنبیه خوبی هم هست. یعنی مثلا حالا اگه بیاد پایین مثلا این لوازم آرایشی ها خراب میشه و داغون میشه، ولی خب آره به نظر من واقعا در کنار ورزش یه تنبیه خیلی خوبم برای خودتون در نظر بگیرید. عالیه، قوقا میکنه. قانون برای همه یکسان است. به اینم اصلا آره دیگه، نه همون هست بچه‌ها، نه هست، ببخشید هست. قانون برای همه یکسان بچه‌ها، واقعا برای همه یکسان. نوشته به شمارم SMS زده، شمارمو میخواد. عذر میخوام جسارت نباشه، میتونم شمارتون رو بگیرم؟ من اگه به جای این بودم میگفتم خب SMS کن دیگه برام، خب میسکال بزن آقا شمارت بیفته دیگه. آقا کی همچین کاری میکنه خدا وکیلی؟ عذر میخوام. شاید مثلا اومده بگه که خب خیلی مثلا محترمانه من میخوام شمارت رو سیو کنم و اینا، خب بعد هول شده مثلا روی یارو کراش زده بوده نمیفهمه چی میگفته. عذر میخوام، جسارت نشه، میتونم شمارت رو داشته باشم.
وای نه، قیافه آناتور آرماسه؟ من فکر کردم آناتور آرمسه. بدون آرایش لاشی تو کراش 80%، بگو 99% ملت بودی. چی بود چی شد اصلا، چه وضعیتشه؟ خب میگم نگاه کنید بچه، الان این ابروش خیلی تاثیر گذاشته رو زیباییش. خب من میگم شاید با ادیتی چیزی این ابروشو کمرنگ کردن یا زشتش کردن که من و شما گول بخوریم و دیگه اون کراشش بکن، نمیدونم. ولی واقعا حالا از لحاظ فیسی نگاه همونه، واقعا اوکی و چیز، ولی خب این ابروها خیلی رو مخه دیگه. یعنی واقعا میکاپ اینقدر تاثیر داره، واقعا حرامه. نگم نود میخوام، یه بار دیگه میگم بچه‌ها نگید نود میخوام، از این جملات زیبا استفاده کن. خب حالا نوشته برهنه شو، قرنهاست جهان معجزه‌ای به خود ندیده، برهنه شو که من لالم و تن تو تمام زبانها میفهمد. به به به، یعنی واقعا این نود چیه که شاعرمون میکنه، چه میدونم خلاقمون میکنه، اصلا یه چیز خیلی عجیبیه، معجزه است لامصب. واقعا چرا این گاو نر بود و پستون داشت؟ این اسمش اوتیس بود؟ نه اوتیس نبود، نمیدونم یه اسمی داشت، حالا حضور ذهن نداره، ولی واقعا چرا؟ شاید هم تو دوبلورش، یعنی دوبلورش که چیز کرده گفته این به مردا بیشتر میخوره ولی در واقع دختر بوده، نمیدونم. شاید هم برای قشنگی گذاشتن، شاید هم اشتباه ادیتی بوده. 1.5 سال برای یه تونل که از زندان فرار کنن اینا زحمت کشیدن و حالا ببینید چجور ته تونله به کجا ختم میشه. پلیش کنم. به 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 به، یعنی خدا واقعا نصیب نکنه. بدبختا. امیدوارم یعنی واقعی نباشه چون خیلی افتضاحه. نوشته من برام گذشته طرف مهم نیست، چیزی که مهمه انسانیته. حالا گذشتهشو بریم ببینیم. کسایی که تو آبنمک گذاشته، پشمام. واقعا همینطوری، یعنی کسی نمیاد به شما بگه آقا من مثلا 10,000 تا چیز داشتم دیگه رابطه، یا دروغ میاد میگه، یا چون من میگه با کسی نبودم، یا میگه خیلی کم بوده. هیچکس واقعا تو این دور زمانه راستشو به شما نمیگه. خب ولی این واقعا صدق میکنه توی 90% افراد که میگن نه من اصلا گذشته طرفم برام مهم نیست و اینو دیگه تاش میبینی اینجوری میشه. خب بچه‌ها مرسی از اینکه نگاه‌های زیباتون رو تقدیم به این ویدیو کردید. چی گفتم؟ مرسی از اینکه همراهیمون کردید تا اینجای ویدیو. لایک و سابسکرایب فراموش نشه، خیلی نیازمند حمایتاتونم، لطفاً حمایت کنید. مرسی و تا ویدیوی دیگر، بای.